گاهی اوقات هر چقدرم که تحصیل کرده و محتاط باشیم و یا هر چقدر اطلاعات بالایی از مجرمین داشته باشیم، باز هم ممکنه در یک لحظه، در یک چشم به هم زدن کل زندگیمون تغییر کنه. حادثه‌ای که هرگز نتونه ما رو دوباره برگردونه به اون زندگی قبلی که داشتیم. و امروز می‌خوایم یک اتفاق وحشتناک رو با هم بررسی کنیم. اتفاقی که فقط گوش دادن بهش باعث شد که خیلی‌ها به هم بریزن و این ماجرا چندین هفته توی رسانه‌ها سر زبون افتاده بود. خیلی‌ها گفتن بعد از شنیدن این داستان امیدشون رو به انسانیت کاملاً از دست دادن. به یه پرونده جنایی دیگه خوش اومدید. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. قبل از اینکه بریم سراغ داستان امروز باید هشدار بدم که پرونده امروز خیلی احساسی و سنگینه. این کیس شامل خشونت جنسی و افکار مربوط به خودکشی هم هست و تماشاش برای افرادی که روحیه حساسی دارن یا توی شرایط روحی خوبی نیستن اصلا پیشنهاد نمیشه. سوزان پرویسکا که ما تا انتها سوزی صداش میزنیم در هیدسهایم آلمان به دنیا اومد. از دوران کودکیش اطلاعات مهمی درز نشده، فقط میدونیم که با موفقیت رفت دبیرستان، بعدش کنکور داد و بعد روانشناسی خوند توی دانشگاه. بعد از اینکه مدرکشو گرفت شروع کرد به کار کردن توی یک کلینیک روانپزشکی، اما بعد تصمیم گرفت وارد سیستم زندان شه. میره توی چند تا زندان و مراکز اصلاح و تربیت مشغول به کار میشه جاهای مختلف در آلمان. و چون شغلش این مدلی بود همش در سفر بود. تراپیست خیلی حرفه‌ای بود، خیلی خونسرد، با صبر، با حوصله میشست پای حرف مجرم‌هایی که داستان‌های خیلی دارکی براش تعریف می‌کردن. همون داستان‌هایی که باعث شده بود کارشون به زندان بکشه. سوزی با صبر تمام این حرفا رو گوش میداد، گاهی نوت برمی‌داشت، گاهی سرش رو به علامت تایید یا اینکه دارم میشنوم تکون میداد. ولی میدونید منظورم چیه؟ همیشه با یک چهره بدون قضاوت و با آرامش میشست و حرفها رو گوش میداد. درسته که یک تراپیست باید بتونه اینجوری رفتار کنه و اصلا این رفتار حرفه‌ای در تراپیست ها حساب میشه، اما فراموش نکنیم که سوزی با مراجعه کننده های معمولی سر و کار نداشت و روبروش افرادی میشستن که ممکن بود مجرم جنسی باشن، ممکن بود دزد باشن، قاتل باشن یا حالا هر خلاف دیگه. و همین ایموشنال نشون ندادن توی سشن هاش باعث شده بود که آدم ها هم بتونن بهش به عنوان یک تراپیست خیلی بهتر اعتماد کنن. میدونستن سوزی یک روانشناسیه که راحت میتونن هر چیزی رو بهش بگن بدون ترس اینکه اوکی این ممکنه ما رو قضاوت کنه تو جلسه بعدی. سوزی یک شعار خیلی معروف هم داشت و اون این بود که از عمل متنفر باش و نه از عاملش. و با همین طرز فکر هم بود که بدون هیچ جاجمنتی و با احترام میتونست با مجرمین صحبت کنه، حتی وقتی طرف مقابلش یک آدم خطرناک بود. سوزی یک چیز دیگه هم داشت که خیلی به نظر من جالب اومد، اونم این که هیچ وقت نقش ها رو با هم قاطی نمی‌کرد. به این افراد نمیگفت بیمار یا مراجعه کننده، همونطوری که بودن صداشون میکرد، یعنی زندانی. براش خیلی مهم بود که این زندانی ها، این افراد مجرم واقعیت رو همونطوری که هست ببینن، نه اینکه پشت یه سری کلمات قشنگ و قلمبه سلمبه این اتفاق رو قایم کنه. یعنی خیلی رک بهشون یادآوری میکرد که ببین تو زندانی هستی به خاطر یک مثلا جرمی که انجام دادی. خیلی ها نمیتونستن بفهمن یا درک کنن که چرا یک زنی مثل سوزی باید بخواد که با خلافکارها کار کنه. ولی سوزی واقعا عاشق شغلش بود، چون آدمها رو دوست داشت و براش جذاب بود، جالب بود که بدون توی ذهن هر کسی چی داره میگذره و ذهن هر کس چطوری کار میکنه، هر آدمی چه تفکری داره و چی شده که پاش به زندان کشیده شده، چی شده که این آدم از یک انسان معمولی، چون بالاخره همه ما بدون هیچ هیستری از کرایم به دنیا میایم، امروزه تبدیل شده به این آدمی که پاش کشیده شده به زندان. خود سوزی توی یک مصاحبه گفته بود من روانشناسی خوندم چون همیشه میخواستم بدونم ذهن آدم‌ها چطور کار میکنه. این موضوع خیلی برام هیجان انگیزه. خب گفتیم بعد از چند سال کار توی جاهای مختلف وارد سیستم زندان شد و تو بیانست توی کارش واقعا عالی بود. یکی از روانشناسای شناخته شده و استادای حرفه‌ای در زمینه خودش به حساب می اومد. از اونایی بود که مولتی تاسکرن، میتونن 10 تا کارو همزمان با هم انجام بدن.
و همچنان لبخند روی لبشون باشه. با وجود اینکه کارش سخت و سنگین بود و خب واقعا فضای دارکی هم داشت، اما زندگی شخصیش پررنگ و شامل شادابی و خوشحالی بود. اوایل 30 سالگی ازدواج کرد، یک پسری به دنیا آورد، اسمش رو گذاشت دیوید و انقدر اون دوران برای سوزی جذاب و شیرین بود که اصلا بزرگ شدن پسرش رو نفهمید. یعنی خیلی سریع پسرش بزرگ شد به نظرش. ولی ازدواجش به اندازه شغل و فرزندش موفقیت آمیز نبود. اون رابطه شکست خورد، از همسرش جدا شدن، اما مدتی بعد سوزی با مرد جدیدی آشنا شد که نقش ناپدری دیوید رو به عهده گرفت. حالا ما تو چه خط زمانی هستیم؟ سوزی اواسط 30 سالگیشه، یه زن قد بلند با موهای بلاند، چهره‌ای جسور و ذهنی خلاق و بزرگه. همیشه انرژی داشت، همیشه چشماش یک برق خاصی داشتن، از اون لبخندهایی روی صورتش داشت که آدم وقتی بهش نگاه میکنه ناخودآگاه لبخند میزنه و خوشحال میشه. و میخوام به همه این جزئیات توجه کنید که سوزی با وجود دارک بودن فضای کارش چقدر خوش اخلاق بود، چقدر پرشور و هیجان و خوش‌ذوق بود. تو این خط زمانی که ما داریم روایتش میکنیم با دوست پسرش و پسرش زندگی میکنه. دیوید الان دیگه بچه نیست، یک نوجوانه. قدش حتی از سوزی مادرش هم بلندتر شده و سوزی همیشه با خنده و شوخی طور میگفت این دیگه واقعا بی‌انصافیه. یادمه به خواهرم هم همینو گفتم، اونم سنش از من کمتره ولی قدش بلندتره. وقتی قد خواهر کوچیکت ازت بلندتر میشه دیگه اقتدارت نابود میشه. الانم بچه‌م دیوید قدش از منی که مادرش هم بلندتر شده. و میدونید برای چی دارم به این حرفای سوزی اشاره میکنم؟ میخوام متوجه شید که سوزی بسیار شوخ طبع بود. همیشه میتونست از دل هر چیز ساده یک جوک یا طنز بیرون بیاره و باعث بشه که بقیه هم شاد شن و بخندن. اینو هم باید بهتون بگم، وقتی که سوزی با اون دوست پسر جدیدش وارد رابطه شد، از همون ابتدا دیوید این آقا رو قبول کرد، با هم کنار اومدن و خیلی علاقه بینشون به وجود اومد. دیوید خیلی راحت این آقا رو به عنوان ناپدری خودش قبول کرد و اون هم واقعا با دیوید جوری رفتار میکرد که انگار بچه واقعی خودشه. سوزی همیشه بابت این خانواده کوچیک و صمیمی احساس خوشحالی و شکرگزاری میکرد و همیشه میگفت ما ستایی با هم یک تیم قوی هستیم و هر روز داریم به هم نزدیکتر و صمیمیتر میشیم. تا سال 2004 که سوزی تصمیم میگیره بره به یک ایالت دیگه‌ای و اونجا توی زندان شهر شتقاوینگ مشغول به کار شه. مسئول بخش درمانی زندانی شد که زندانی‌هاش مردها بودن، مردهایی که به جرایم جنسی محکوم شده بودن. کار سوزی توی این زندان خیلی جدی بود. جلسات گروپ تراپی برگزار می‌کرد، رفتار زندانی‌ها رو بررسی می‌کرد و فرم‌هایی درباره روند پیشرفت یا پسرفتشون پر می‌کرد. اما چیزی که سوزی رو خاص می‌کرد نوع نگاهش به قربانی‌ها بود. حتی با وجود اینکه قربانی‌ها توی جلساتی که سوزی داشت با مجرمین برگزار می‌کرد حضور نداشتن، سوزی همیشه تلاش داشت که حضورشون رو یادآوری کنه، جاشون رو توی روند درمان حفظ کنه. براش مهم بود که مجرم‌ها بتونن از زاویه دید قربانی به مسائل نگاه کنن، درک کنن که چه آسیبی به آدم‌ها زدن و مسبب به وجود اومدن چه رنجی در دیگران شدن. توی اون زندان همه سوزی رو یک زن با اعتماد به نفس، رک و بی‌پرده می‌دونستن. زنی که فیلم بازی نمی‌کرد، نقش بازی نمی‌کرد و هر چیزی توی ذهنش میومد همون رو مستقیم، البته در کمال احترام میگفت. با وجود اینکه با داستان‌های سر و کار داشت که اگر یه دونه از اون داستان‌ها رو یک نفر بشنوه ممکنه که از پا درآد و کل روزش خراب شه، اما سوزی هیچ وقت اون حس زندگی و انرژی زیادش رو از دست نمیداد. یکی از زندانی‌هایی که باهاش کار می‌کرد مردی بود به اسم رولند کار. وقتی برای اولین بار همدیگر رو دیدن، رولند مردی در اواخر 40 سالگیش بود، موهای خاکستری مشکی داشت، قدش بلند بود، حدود 1.90 بود. بدن ورزیده‌ای داشت و پوستش هم مقداری آفتاب سوخته بود، همچین حالتی. از اون چهرهایی که حتی اگر شاید بیرون از زندان میدیدینش فکر می‌کردید اوکی چه مرد جذابی، چقدر هندسامه، چه هاته. اما خب توی کیس ما رولند فقط یک زندانی بود، کسی که سوزی باید باهاش جلسات تراپی انجام میداد. رولند عاشق آفتاب بود و هر وقت که آفتاب در می اومد، روزای آفتابی میدیدش که معمولاً توی سلول خودشه کنار پنجره و نشسته که نور خورشید بهش بخوره.
از گرمای آفتاب لذت می‌برد و حالش رو خوب می‌کرد. جزو زندانی‌هایی بود که بقیه میگفتن آدمیه که با چیزهای ساده خوشحال میشه، مثل همین گرمای آفتاب. رولند حتی کسی بود که مسئول غذا دادن به آکواریوم‌های داخل زندان بود. توی بخش درمانی یه سری آکواریوم گذاشته بودن و خب وظیفه غذا دادن کلاً یه سری از وظایف رو به عهده خود زندانی‌ها میذارن توی زندان دیگه. این غذا دادن به ماهی‌ها هم وظیفه رولند بود. و رولند واقعا با دقت از این ماهی‌ها مراقبت میکرد، طوری که وقتی نگاش میکردی حس میکردی واقعا عاشق حیواناته، واقعا عاشق موجودات زنده است. همین چند تا ماهی براش خیلی اهمیت دارن. و این آدم اصلا تو زندان چی کار میکنه؟ وقتی نگاش میکردید با خودتون این فکر رو میکردید که این یک انسانیه که همدلی میفهمه، همدلی بلده و واقعا به ناحق افتاده زندان. مثلا وقتی یکی از ماهی ها میمرد، این مرد با اون قد و هیکلش میشست و رسما گریه میکرد. حتی توی کارهای دیگه مثل پخت و پز به بقیه زندانی ها کمک میکرد و واقعا سنگ تموم میذاشت. بین زندانی ها چیز کیک هایی که میپخت خیلی معروف بود. و به نظر میاد رولند واقعا یک آدم نرماله، درسته؟ ولی صبر کنید، کار داریم باهاش. سال 2009 سوزی 4 سال بود که داشت توی اون زندان کار میکرد و رولند رو درمان میکرد. نه که حالا فقط رولند، ولی خب رولند هم یکی از مراجعه کننده های به قولی ثابت قدمش بود. یعنی توی این 4 سال صدها بار با هم سشن داشتن. با اینکه اون مرد مهربون به نظر می رسید، چیزکیک های معروفی درست می کرد و به دلسوزیش برای ماهی ها معروف بود، سوزی هنوزم می دونست که یه جای کارش می لنگه. شاید این مرد روانپریش نبود، ولی بدون شک یک فرد ناپایدار بود. مثلا اصلاً بلد نبود با استرس کنار بیاد و کوچکترین فشار عصبی باعث می شد که کاملا از کنترل خارج شه. یک انسان ابسولوتیست بود. چجوری بگم؟ ذهنش خیلی مطلق گرا بود. توی زندگی فقط براش 2 تا ساید وجود داشت، خوب یا بد، سیاه یا سفید. مخصوصاً درباره زنها دیدگاه خیلی عجیبی داشت. اون زنها رو فقط توی 2 تا دسته جا میداد. میگفت زنها یا قدیسن یا هرزه، یعنی هیچ حد وسطی وجود نداره. بعضی از زنها براش مقدس بودن، میگفت مثل فرشتن، بی‌نقصن، بی‌عیبن، و بقیه زنها از نظر این آدم هیچ ارزشی نداشتن. و صادقانه نگاه کنیم این همون تفکریه که خیلی از ما زنها تا الان باهاش برخورد کردیم توی زندگیمون. اون ذهنیت احمقانه‌ای که تو یا اون زنی هستی که توی فرهنگ مرد سالار پاک دامن تعریف میشه، یا اگر طبق اون روال پیش نری هرزه‌ای، تموم شد و رفت، یا اینی یا اونی، تو حد وسط نداری. و این طرز فکر خیلی هم عجیب نیست. اینجوری نیست که بگیم فقط رولند همچین فکری میکرد. متاسفانه هنوز هم خیلی ها اینجوری به مسائل نگاه میکنن، به زنها نگاه میکنن. مثلا اگر یک زنی روابط متعدد داشته باشه یا از سکس لذت ببره، دیگه ارزشش از بین رفته، در صورتی که همین کار برای یک مرد هیچ اشکالی نداره و میگن طبیعتشه، حتی شاید جزو افتخاراتش هم حساب شه. یا مثلا اگر یک زنی نخواد توی خونه بشینه و بخواد کار کنه و اتفاقا توی کارش هم موفق باشه و به یک جایگاه و پست و مقامی برسه، اکثر آدم‌ها دیدگاهشون اینجوریه که اوکی، تو با بالادستیات سکس کردی که این مقامو به دست آوردی. ولی خب اگه یه مرد به همون جایگاه برسه، همه اینجوریان که آفرین، چقدر تلاش و کوشش کردی. حالا رولند چنین باورهایی داشت، چنین دیدگاههایی داشت و عمیقاً هم به این چیزها اعتقاد داشت. میخوام بهتون یه چیز دیگر هم یادآوری کنم، اینکه رولند یک مجرم جنسی بود. و از اون طرف سوزی چه خط فکری داشت؟ همیشه میگفت من همیشه و در هر نگاهی همه آدم‌ها رو دوست دارم تا وقتی که خلافش ثابت شه. تا موقعی که بهم ثابت نکنن محترم نیستن و یا نباید دوستشون داشته باشم، سعی میکنم باعث بشم که حس خوبی داشته باشن توی زندگی. اگه بعدم فهمیدم اون آدمای مزخرفیان، اون وقت تصمیمم رو عوض میکنم. این که از ابتدا به یکی برچسب بزنی فقط چون با معیار تو یکی نیست، کاملا اشتباهه. خب این خط فکری سوزی رو تو ذهنتون نگه دارید. و با وجود چیزهایی که از رولند تعریف کردیم، سوزی خوب میدونست که توی ذهن این آدم خودش جزو کدوم دسته حساب میشه. متوجه شده بود که تو چشم رولند در دسته زنهای قدیس قرار گرفته، همون زنایی که برای این آدم مقدس به نظر می اومدن. رولند همیشه با سوزی خیلی محترمانه و حرفه‌ای برخورد میکرد.
برای همین سوزی هیچ وقت از این آدم نمیترسید. میگفت رولند کسی نیست که به من آسیب بزنه. ولی خب رولند دیدگاه‌های بسیار زن ستیزانه‌ای داشت. فقط تونسته بود توی زندان یک ظاهر آروم و بی‌حاشیه از خودش حفظ کنه. توی 20 سالی که پشت میله‌های زندان بود هیچ دردسری درست نکرده بود، با وجود اینکه به جرم قتل افتاده بود زندان. و سوزی هم همچنان به اون حرف همیشگی باور خودش پایبند بود که از عمل متنفر باش، نه از عاملش. حتی با وجود اینکه خودش همه جزئیات وحشتناک جرم رولند رو میدونست، باز همین تفکر رو داشت. یه ذره میخوام از رولند بیشتر براتون بگم. رولند از همون دوران نوجوانی نشونه‌هایی از خشونت داشت. وقتی فقط 13 سالش بود، به 2 دختر حمله کرده بود، با چاقو تهدیدشون کرده بود. بعد دست و پاشون رو بسته بود و تا جایی که میتونست با بیرحمی تمام کتکشون زده بود. یک کودک 13 ساله بود خودش و ببینید از همون دوران چه خشم عمیقی نسبت به زنان داشت. هرچند سریع دستگیرش میکنن، میفرستنش به یک مرکز نگهداری نوجوانانی که جرم انجام دادن، اما اونجا چیزی که واقعا نیاز داشت رو بهش ندادن. هیچ درمان یا حمایت درست حسابی و روانی دریافت نکرد و همین باعث شد با بیشتر شدن سنش خشونتش هم بزرگتر شه. بعد از آزادیش و بله ما مجدد داریم این رو مشاهده میکنیم، شاهد این هستیم که یک مجرم بسیار خطرناک مثل باقلوا بعد از یه مدت از زندان آزاد میشه. سال 1978 به 2 زن تجاوز میکنه. پلیس دستگیرش میکنه. خودش هم اعتراف میکنه که بله من به این 2 زن تجاوز کردم. اما فکر میکنید چند وقت میندازنش زندان؟ 6 سال. فقط 6 سال میره زندان. فقط 6 سال برای کاری که 2 نفر رو جوری زخمی کرده بود، حالا نه فقط فیزیکی بلکه منتالی هم آسیب‌های روانی به 2 نفری زده بود که احتمالاً تا آخر عمرشون دیگه بهبود پیدا نمی‌کنن. بعد از اینکه دوران حبسش تموم شد و آزاد شد، زیاد طول نکشید که دوباره مرتکب یک جرم دیگه شد. این بار قربانیش یک خانم انگلیسی بود که فقط دنبال یک مستاجر جدید برای آپارتمانش میگشت. اسم این خانم جودت تیلر بود. رولند به بهانه اینکه من اومدم این خونه رو ببینم که شاید خوشم بیاد و مستاجر جدیدش هم وارد خونش میشه، به این خانم حمله میکنه، دهنش رو با پارچه میبنده تا نتونه فریاد بزنه و بعد بهش تجاوز میکنه. ولی همینطوری که داشت بهش تجاوز میکرد، چون یک پارچه تو دهن جودت فرو کرده بود، همون پارچه باعث میشه که این خانم نتونه نفس بکشه و خفه شه. اون زن از دنیا رفت و آخرین تصویری که توی این دنیا دید دستهای سرد رولند بود که روی بدنش بود. جودت اون مرد رو راه داد توی خونه‌اش چون فکر میکرد قراره مستاجر جدیدش باشه و هیچ وقت به خودش فکر نمیکرد که قراره آخرین لحظاتش رو توی این خونه بگذرونه. چون همونطوری که به رفتار رولند توی زندان اشاره کردیم، توی دنیای خارج از زندان هم همون مدلی بود. یه آدمی بود که شما وقتی نگاهش میکردی حس بد نمیگرفتی، میگفتی مرد محترمیه، مرد نرمالیه، مرد معمولیه. رولند بعد از قتل جودت هیچ پشیمونی نشون نداد. این مدلی بود که کردم خوب کردم بازم میکنم. خب باز دوباره انداختنش زندان، ولی توی زندان تلاش کرد یه بار فرار کنه با یه زندانی دیگه. نقشای فرارشون هم تا یه حد زیادی خوب جلو میره، ولی دیگه اون لحظات آخری که داشتن فرار میکردن گیر یک نگهبانی میافتن که انتظار نداشتن شیفتش باشه و خب نمیتونن فرار کنن. بعد از این ماجرا دادگاه بالاخره تصمیم میگیره که براش حکم حبس ابد صادر کنه. بعد از چندین بار تجاوز به زنان، بعد از به قتل رسوندن یک زن، بعد از تلاش برای فرار از زندان، بالاخره میفهمه اوکی نه، این آدم مثل این که نباید یک حکم 5-6 سال دوباره بگیره. توی کیسش یک تأکیدی هم کرده بودن که این آدم مجرم جنسی خطرناکیه و حکمش باید ثابت بمونه. این تأکید کجا به ضرر رولنده؟ هر جا که بخواد برای آزادی مشروط اقدام کنه. یک مهر رسمیه که داره میگه بابا این آدم هیچ وقت نباید از زندان آزاد شه. تا سال 85 که از اون زندان منتقلش کردن به یک زندان دیگه. کجا؟ همون زندانی که الان سوزی هم داره کار میکنه. ولی وقتی سوزی باهاش آشنا شد، رولند بیش از 20 سال بود که پشت میله های زندان بود. با وجود این که میدونست با یک زن طرفه و تراپیستش یک خانومه، ولی رابطهشون حرفه‌ای و آروم پیش میرفت. کم کم رولند توی جلساتش راحت تر شد. اوایل خیلی ساکت بود، اما با گذشت زمان شروع کرد به حرف زدن. سوزی تلاش کرد جلساتشون رو با صحبت راجع به عواطف و احساسات مختلف شروع کنه. حالا هر حسی، حس خشم، شادی، عشق، ترس، هر چی. و بالاخره بعد از 2 سال درمان، رولند تونست اعتراف کنه که
قتل اون زن انگلیسی یک اکسیدنت نبوده. میگه قتل بود. من میدونستم اون زن داره میمیره. اتفاقی نشد. من اون زن رو کشتم چون میخواستم بمیره. و خیلی این حرف مهمه، چون قبل از این همیشه وانمود میکرد که اکسیدنت بود. من هدفم قتل نبود، فقط داشتم تجاوز میکردم. ولی الان داشت به تراپیستش میگفت چرا؟ هدفم هم قتل بود هم تجاوز. به سوزی میگه من فقط 2 حس رو واقعا میشناسم و برام زیاد اتفاق میافته. حس ترس و حس خشم. و همین 2 حس بودن که همیشه توی زندگی رولند رو هدایت کرده بودن. شاید براتون عجیب به نظر برسه، ولی توی روند درمان همین جمله های به ظاهر کوچیک یک موفقیت بزرگ محسوب میشن. چون فقط وقتی یک مجرم آگاه بشه از کارهایی که انجام داده و بتونه اعتراف کنه، آگاه بشه که اوکی من این کاری که کردم اشتباه بوده، یا آره من مخصوصاً قتل انجام دادم، اون موقع تازه میشه 1% کوچیکی آدم توقع داشته باشه که ممکنه این آدم تغییر کنه. هرچند توی کیس رولند اون دارکنس درونیش واقعاً خاموش نشده بود. رولند تونسته بود به خودش اعتراف کنه که چه کار وحشتناکی انجام داده و این اولین قدم برای برگشتن به جامعه است. چون هدف اصلی درمان توی زندان‌ها همینه که مجرم بفهمه چه کاری کرده، بفهمه این جرمی که انجام داده مسبب چه چیزهایی شده. برسیم به 7 اپریل 2009. برای سوزی سه‌شنبه معمولی بود. رفت سر کار، مثل همیشه با چند تا همکارش گپ زد. زندانی‌ها رو تو جلسات ملاقات کرد و تو بخش درمانی که سوزی اونجا کار میکرد زندانی‌ها آزادانه میتونستن جابجاشن. یعنی اون مدلی نبودش که حتما یک دستبندی به دستشون باشه و برای هر زندانی یک گارد هم وجود داشته باشه. تا برسیم به حدود ساعت 5 که کارش تموم شده بود و دیگه داشت کم کم وسایلشو جمع میکرد که بره خونه. البته ما بین محیط کار و خونه میخواست یه سر هم به آرایشگرش بزنه. میخواست کم تغییر توی ظاهرش برای تنوع به وجود بیاره. شاید میخواست رنگ یا مدل موهاشو عوض کنه یا حالا هر تغییر دیگه‌ای توی چهرش. چون یه چیز بزرگ تو راه بود واسه سوزی. مردی که به عنوان دوست پسرش بود توی زندگیش، هم خونش بود و ناپدری پسرش بود، ازش خواستگاری کرده بود و قرار بود به زودی با هم نامزد کنن و سوزی پر از انتظار و خوشحالی بود. برای همین میخواست موهاش رو تغییر بده. حتی روز قبلش با شوق و شور و هیجان این خبر رو به چند تا از اطرافیان و دوستاش داده بود و بهشون گفته بود که به زودی براتون کارتای دعوت مراسم نامزدیم رو میفرستم. خب ما گفتیم بعد از ظهر سوزی داره لوازمش رو جمع میکنه که از آفیسش بزنه بیرون. ساعت 5 در آفیسش زده میشه. کی پشت در بود؟ رولند. از سوزی میپرسه که وقت داری چند لحظه بیام داخل و سوزی بهش میگه که نه الان دارم میرم، تایم کاریم تموم شده، فردا میتونیم با هم صحبت کنیم، اوکی؟ اما انگار رولند کر بود و اصلا نشنید سوزی چی گفت، چون اومد داخل و در رو هم پشت سرش بست. سوزی مجدد تکرار میکنه که ببین من الان دارم میرم خونه، ولی هیچ واکنشی از رولند نمیدید. رولند ساکت وایساده بود کنار در، بی حرکت و فقط زل زده بود به سوزی. سوزی بهش اهمیت نمیده، وسایلشو جمع میکنه، حاضر میشه برای رفتن، کیف و ژاکتشو برمیداره و میخواد از کنار رولند رد شه که یهو رولند دستش رو محکم میگیره. سوزی تلاش میکنه دستشو از توی دست رولند بکشه بیرون، ولی همون موقع رولند یک چاقو در میاره. چاقو رو میچسبونه به گلوی سوزی و همونجا بود که سوزی میفهمه تمام مدت داشته اشتباه میکرده و تو چش این آدم جز به زنهای قدیس نبوده، یا شاید هم بوده اما الان جهت و زاویه دید رولند تغییر کرده بود. الان انگار رولند فکر میکرد سوزی مثل اون زنهاییه که هر زن از نظرش و دیگه ارزش زندگی کردن ندارن. با یک صدای سرد و محکم بهش گفت که کلیدای اتاقو بده به من. کلیدا رو از سوزی میگیره، در رو قفل میکنه، بعد یه عالمه میز و صندلی و هر شیء بزرگ دیگه‌ای که توی اتاق بود رو هل میده پشت در که کسی نتونه در رو از اون ور باز کنه. اتاق رو کاملا پک میکنه و راه ورود هر کسی رو میبنده. بعد میره روبروی سوزی وای میسه، شروع میکنه لباسهای سوزی رو یکی یکی از تنش درآوردن و سوزی وحشت کرده بود. با اینکه هیچ ریاکشن خاصی نشون نمیداد اما بدنش خیس از عرق بود. بعد به طرز حال به همزنی همونطوری که چاقو دستش بود شروع میکنه به لمس اندام سوزی.
سوزی خیلی خوب میدونست که با چه مردی طرفه. میدونست که چه کارهایی از دست این آدم برمیاد و چه کارهایی کرده تا الان. چون خب بالاخره تراپیستش بود و دارکترین چیزها رو راجع به این آدم شنیده بود. میدونست که اگر الان بخواد هر گونه مقاومتی کنه، میشه آخرین لحظاتی که توی این دنیا داره زندگی میکنه. چون از نظر فیزیکی هم زورش به رولند نمیرسید. گفتیم رولند خیلی هیکلی بود و قد بلندی هم داشت. به علاوه اینکه مسلح به چاقو بود. اگر میخواست زنده بمونه، باید حرف شنوی میکرد. پس مقاومت کردن و فایت بک رو میذاره کنار. رولند بهش تجاوز میکنه. اونم نه یک بار، بلکه چندین بار. درسته که سوزی تصمیم گرفت مقاومت نکنه تا اعصاب رولند خورد نشه و دست به قتلش نزنه، اما این به این معنا نبود که بدنش هم بتونه باش همکاری کنه. بدن سوزی زیر فشار استرس شروع کرد به ریاکت کردن. حالش بد شد، حالت تهوع گرفت، بعد یهو دچار پنیک اتک شد و تمام مدت تو سرش یه چیز بود: اگه بالا بیارم چی؟ اگه بالا بیارم باعث میشه که رولند فکر کنه من حالم از اون به هم خورده. بعد ممکنه دیوونه بشه و ممکنه منو بکشه. پس باید خودم رو کنترل کنم. نباید بذارم که بفهمه ازش میترسم. نباید بالا بیارم. و دقت کنید که سوزی داشت یکی از بدترین لحظاتی که ممکنه توی زندگی یک انسان به وجود بیاد رو تحمل میکرد. بعد از بار اول یا دومی که رولند به سوزی تجاوز کرد، رفت سراغ یک شال خود سوزی برش داشت و با اون شال دهن سوزی رو بست. و اینجا چشمای رولند مثل همیشه نبود. پر از حرص و سردی بود. نگاهش اون نگاهی نبود که سوزی همیشه توی جلسات میدید. بعد دوباره شروع میکنه تجاوز کردن به سوزی و توی کل این پروسه تجاوز مستقیم زل زده بود تو چشمای سوزی. بعدش که کارش تموم شد، با یک صدای کاملا بی احساس به سوزی گفت: ببین اگه جیغ بکشی با چسب دهنتو به هم میچسبونم. و واقعا هم یه چسب قطره‌ای با خودش آورده بود. در ادامه میگه: میدونی اگر لباتو با چسب به هم بچسبونم چی میشه دیگه؟ هیچ وقت لبات درست نمیشه. پس به نفعته که جیغ نزنی. و شال رو بیشتر توی دهن سوزی فرو میکنه. سوزی خیلی ترسیده بود، چون میدونست آخرین قربانی رولند همینجوری از شدت خفگی با جسم خارجی توی دهنش مرده. و رولند حالتی بود که ترس سوزی رو فهمیده بود و ازش داشت لذت میبرد. توی تمام تایمی که رولند داشت به سوزی تجاوز میکرد، فقط یه چیز توی ذهن سوزی بود. یک جمله رو با خودش تکرار میکرد. اونم این که میگفت: نمیخوام توی این زندان لعنتی، توی این دفتر لعنتی، به دست این مرد کثیف با این روش حقیرانه بمیرم. و همون موقع حس کرد گلوش داره میسوزه و بازتاب خفگی داره گلوش رو میگیره. در واقع بهش میگن گگ ریفلکس. از نظر علمی این یک واکنش طبیعیه از سمت بدن که از خفگی جلوگیری میکنه. موقعی که یه چیزی مثل شال، دست یا حتی هر وسیله دیگه‌ای وارد دهن میشه، با ته گلو برخورد میکنه. برای همین بدن میخواد به صورت خودکار اون جسم رو بده بیرون تا راه هوای آدم بسته نشه. در واقع عضلات گلو به صورت ناگهانی منقبض میشن. تنفس برای لحظه سخت میشه و حس خفگی و سوزش شدید توی گلو به وجود میاد و خیلی اوقات باعث حالت تهوع و یا حتی بالا آوردن هم میشه. حالا توی موقعیتی که سوزی قرار داره، چون این آدم شال رو تا انتها تو گلوی سوزی فرو کرده بود، این گگ ریفلکس براش به وجود اومده بود. بدنش داشت تلاش میکرد این شال رو بندازه بیرون تا راه تنفسی سوزی باز شه. ولی از اون طرف چون سوزی نمیخواست این کار رو کنه، چون نمیخواست ریاکشنی نشون بده که رولند عصبانی شه و یه جوری جلوی خودش رو گرفته بود، این واکنش باعث شده بود که سوزش، فشار و درد خیلی زیادی توی گلوش به وجود بیاد. به علاوه ترس از خفه شدن، این رو هم نباید فراموش کنیم. به نظرم وحشتناکترین پوینتش همینه. سوزی با تمام وجود، با تمام نیرو تلاش کرد این ریفلکس رو کنترل کنه. گلوش خیلی میسوخت، اما مدام به خودش میگفت نباید بالا بیارم، نباید باعث بشم رولند عصبانی شه. بعد از اینکه رولند برای بار چندم به سوزی تجاوز کرد، سوزی بهش گفت که من نیاز دارم برم دستشویی، ولی رولند بهش اجازه نداد و مجبورش کرد جلوی خودش داخل روشویی توی اتاق ادرار کنه. از اون طرف بیرون هوا تاریک شده. توی زندان سکوت مطلقه. نه صدای پایی میاد، نه کسی فریادی میشنوه، نه هیچ نشونه‌ای از این وجود داره که کسی میخواد بیاد و سوزی رو نجات بده. سوزی حس میکرد همه اونو از یاد بردن. احساس میکرد نه تنها توی اون دفتر، بلکه توی کل اون زندان لعنتی تنها مونده و رولند هم داره همجوری به کارش ادامه میده. با هر تجاوزی که میکرد مستقیم تو چشای سوزی نگاه میکرد، چون لذت میبرد وقتی وحشت سوزی رو میدید. انگار از نگاه پر از وحشت و ترس سوزی تغذیه میکرد. در حین تجاوزها هر
موقعی که سوزی روشو برمیگردوند و اون رو نگاه میکرد چشش میخورد به قاب عکسی که روی میزش گذاشته بود، عکس خودش و نامزدش. مردی که قرار بود چند وقت دیگه باهاش ازدواج کنه، مردی که قرار بود به زودی با هم مراسم نامزدی بگیرن. توی اون لحظه فکر کردن به پارتنرش و بچه‌اش تنها چیزایی بود که کمکش میکرد تا زنده بمونه. اما سوزی راجع به یه چیزی اشتباه میکرد. کسی توی زندان فراموشش نکرده بود. چند نفر اون بیرون داشتن برای نجاتش تلاش میکردن. مامورای زندان و پلیس متوجه شده بودن که سوزی گروگان گرفته شده و شروع میکنن چند بار با سوزی با اتاقش تماس برقرار کردن. سعی داشتن که با رولند حرف بزنن، سعی داشتن با سوزی صحبت کنن، آرومش کنن و رولند این اجازه رو هم بهشون میده برای چند لحظه که تلفن رو سوزی بگیره و در حد چند ثانیه با مامورها صحبت کنه. یکی از آفیسرها پشت خط از سوزی میپرسه که وضعیت خوبه و با اینکه سوزی در حد مرگ داشت میلرزید به رولند نگاه کرد، به چاقویی که توی دستشه و مجبور شد بگه آره همه چیز خوبه. این در حالی بود که برهنه دستاش بسته بود و روی یک صندلی نشسته بود و رولند تا اینجا بارها بهش تجاوز کرده بود. حالا بیرون از دفتر سوزی و یه ذره اون طرفتر 250 تا پلیس جلوی زندان کلاً جمع شدن، اما هیچ کدوم هیچ کار خاصی نمی‌کنن. شاید چون دقیق هیچ کس نمیدونست که داخل اون اتاق چه جهنمی در جریانه و به این فکر می‌کردن که ما هر کاری انجام بدیم، هر عملیاتی رو که بخوایم بریم جلو ممکنه که جون سوزی رو به خطر بندازه و ما تا مطمئن نشدیم که دقیقاً رولند داره چی کار میکنه نباید هیچ اقدامی بکنیم. هیچ کس تصور نمیکرد که اون زن توی چه وضعیت وحشتناکی در حال شکنجه شدنه. بعد از چند دقیقه تیم عملیات ویژه هم میرسه، اما اونا همکاری نمیکنن و منتظر وایساده بودن. سوزی بعدها توی یک مصاحبه میگه من نمیدونم پلیسا منتظر چی بودن. با خودشون فکر میکردن توی یک اتاق دربسته بین من و یک زندانی که قتل انجام داده و مجرم جنسی بوده و من رو گروگان گرفته دقیقاً داره چه اتفاقی میافته؟ یک زندانی که بارها و بارها به زنها تجاوز کرده، زندانی که حبس ابد داره. فکر کردید واقعا توی اون اتاق داره با من چیکار میکنه؟ obviously داره به من آزار میرسونه و توی بهترین حالت ممکن داره به من تجاوز میکنه. ما نشسته بودیم با هم گپ بزنیم که منتظر چی بودن پلیسا و واقعا به نظرم سوزی راست میگه. بعد حالا اینجا رو گوش کنید. بعد از چند بار تجاوزی که به سوزی کرد و در حالی که پلیسا الان بیرون وایسادن و منتظر یک موقعیتن که بتونن بیان سوزی رو نجات بدن، آقا گشنش شده و میره سراغ میز کار سوزی، درکش رو باز میکنه، یک اسنکی از اون تو برمیداره و شروع میکنه به اسنک خوردن. در نهایت هم خودش تصمیم میگیره که اوکی دیگه بسه، من تجاوزهامو کردم، اسنکم هم که خوردم و دیگه وقتشه که خودم رو تسلیم کنم. چون خب اونقدرها هم احمق نبود و میدونست که این بازی رو تا ابد نمیتونه ادامه بده. به سوزی اجازه میده که لباسهاش رو برداره، بپوشه، در رو براش باز میکنه، وسایل جلوی در رو میزنه کنار و به سوزی میگه برو. رولند یه کار دیگه هم میکنه که واقعا عجیب بود. قبل از اینکه بذاره سوزی کاملا از اتاق بره بیرون، وسط چارچوبه در وای میسه، چاقو رو میذاره کف دست سوزی و با یک لبخند سرد و موذیانه‌ای بهش میگه نمیخوای بهم چاقو بزنی؟ ولی سوزی هیچ ریاکشنی نشون نمیده. تمام بدنش یخ کرده بود. احساس میکرد تمام وجودش شکسته. فقط میخواست همه چیز تموم شه و از اون دفتر بره بیرون. و میخوام به این جمله رولند دقت کنید. داره سوزی رو تحریک میکنه تا سوزی واکنش نشون بده. چون وقتی قربانی واکنش نشون بده و مثلا اگه سوزی چاقو رو میگرفت و به رولند ضربه‌ای میزد، میتونه از این واکنش علیه سوزی استفاده کنه. میتونه خودش رو بیگناه جلوه بده. میتونه توی دادگاه اینجوری تظاهر کنه که ببینید اون به من حمله کرد. بعد از نزدیک به 7 ساعت بالاخره از اون دفتر بیرون اومد. همون دفتری که داخلش بارها و بارها مورد تجاوز قرار گرفته بود، به دست مردی که به خاطر شغلش سعی کرده بود بهش کمک کنه. از بخش درمانی بیرون رفت و به محض اینکه به سالن اصلی رسید، مامورا دویدن سمتش. سوزی دست یکی دو نفر رو گرفت و همون لحظه انگار تمام نیرویی که تا اون لحظه نگه داشته بود تا خودش رو سر پا نشون بده از بین رفت و دیگه نمیتونست راه بره و افتاد رو زمین. شروع کرد به جیغ زدن و گریه کردن. بلافاصله بردنش توی آمبولانس و منتقلش کردن به بیمارستان. روی بدن و صورت سوزی جای زخم وجود داشت، ولی خب هیچ کس واقعا نمیتونست تصور کنه که توی اون 7 ساعت چی به سوزی گذشته. همه فقط از یه چیز خوشحال بودن، اونم این که سوزی زنده است. به نامزدش زنگ میزنه چند دقیقه بعد. مامورا سعی میکردن آرومش کنن، بهش میگفتن نگران نباش، همه چیز درست میشه. اما خب واقعیت اینه که قرار نبود همه چیز درست شه.
توی بیمارستان سوزی رو معاینه کردن، مشخص بود که بهش تجاوز شده، بهش قرص جلوگیری از بارداری دادن و موقعی که کامل بدنش رو بررسی کردن، اون موقع بود که کادر درمانی فهمید این زن چه 7 ساعت جهنمی رو گذرونده و از چه حادثه‌ای تونسته جون سالم به در ببره. چند روز بزنیم جلو. سوزی از درون نابود شده. خیلی تلاش میکرد که به زندگی قبلیش برگرده، ولی انگار همه چیز براش عوض شده بود. اون تصویری که از رولند توی ذهنش ساخته بود کاملا خورد شده بود و از بین رفته بود. بله، میدونست اون آدم یک مجرمه، میدونست کارهای وحشتناکی کرده، ولی همیشه حس میکرد خودش توی خطر نیست، به خاطر اینکه رولند همیشه مدلی باهاش برخورد میکرد که انگار سوزی رو توی لیست اون زنان قدیس گذاشته. حتی سوزی از بعضی از زندانیان میترسید، ولی نه از رولند. فکر میکرد این آدم براش احترام قائله. حتی یه بار توی جلسه گروهی بین همکاراش گفته بود اگر روزی یه زندانی بخواد به من آسیب بزنه، رولند اولین کسیه که جلوم وای میسه و ازم دفاع میکنه. همین طرز تفکر، همین جمله ها باعث شده بود که بعدها سوزی به خودش شک کنه، به قضاوتش، به شناختش از آدمها. هی از خودش میپرسید چی رو من ندیدم، چی رو از قلم انداختم، چرا انقدر اشتباه کردم. و این سلف بلیم کردن رو من توی پرونده های قبلی که قربانی های تجاوز داشتیم براتون کاملا باز کردم، راجبش صحبت کردم. اینکه چرا وقتی یک قربانی با وجود اینکه هیچ تقصیری نداشته و خودش یک قربانیه و خودش انتخاب نکرده که توی اون شرایط قرار بگیره، بلکه فقط گیر یک شخص مجرم، گیر یک شخص متجاوز افتاده، باز هم خودخوری میکنه و تمام مدت تلاش داره که تقصیر رو گردن خودش بندازه، خودش رو مقصر بدونه. حالا دیگه بیشتر از این از زاویه روانشناسی بهش اشاره نمی‌کنم، چون میگم تو کیس‌های قبلی بهش اشاره کردیم و اگر جدید هستید سراغ کیس‌های قبلی تر که برید میرسید به همچین صحبتایی. اما سوزی توی همچین سیچویشنی قرار داشت. بعد از این تجاوزی که رولند انجام داد، گند یک کار دیگه‌اش هم در اومد که توی پروندهش نمیدونم منشن نشده بود یا حالا حداقل به سوزی این موضوع رو نگفته بودن. اونم میگه خیلی قبل‌تر از جرمی که انجام بده، یک بار دیگه هم با همکاری یک زندانی دیگه توی زندان قبلی یکی از مأمورهای زندان رو گروگان گرفته بودن و اون موقع رولند هنوز حبسش مشخص نشده بود، اینکه مثلا چند سال باید توی زندان باشه، بلکه توی بازداشتگاه بود تا دادگاه‌هاش شروع شه. روانپزشکا رولند رو رسما یک سایکوپت تشخیص دادن. یعنی تا اون لحظه رولند یه آدمی بود که همه با این دید نگاه می‌کردن اوکی مثلا مجرمه، ولی از نظر روانی حالا حداقل سایکوپت نیست. ولی بعد از این تجاوز ورق برمیگرده. چرا حالا بهش تشخیص سایکوپت رو دادن؟ چون اینجور آدم‌ها خیلی خوب بلدن نقش بازی کنن، جوری که حتی روان درمانگرشون رو به مدت 4 سال گول بزنن. سایکوپت‌ها خیلی راحت میتونن تشخیص بدن که طرف مقابل چی میخواد یا دوست داره چه چیزهایی رو ببینه و همونها رو به دروغ به طرف مقابلشون نشون میدن. به علاوه خیلی خوب میفهمن که هر آدمی از چه چیزی میترسه. سایکوپت‌ها دقیق حساب میکنن که چجوری رفتار کنن، چجوری حرف بزنن که کسی بهشون شک نکنه، چجوری رفتار کنن که اعتماد دیگران رو بتونن جلب کنن. حساب کتابشون توی این چیزا خیلی دقیقه و کنترل اوضاع رو خوب به دست میگیرن. و رولند هم خوب میدونست که چه نقشی باید بازی کنه تا بقیه چه چیزهایی رو باور کنن. حتی به مدت 4 سال جلوی یک تراپیست بسیار بسیار حرفه‌ای. ما اوایل کیس راجع به این موضوع صحبت کردیم. سوزی یک تراپیست تازه کار و ناشی نبود و بسیار حرفه‌ای بود. بعد از اون روز و اون اتفاق سوزی دیگه نتونست برگرده سر کار. اعتمادش به خودش هم از بین رفته بود، چه برسه به آدما. دیگه به قضاوتاش اعتماد نداشت، به تصمیمای خودش اعتماد نداشت. هر روز خودش رو زیر سوال می‌برد و دنبال نشونه‌ای می‌گشت از اینکه کی و کجا اشتباه کردم. سوزی فقط به خودش شک نکرده بود، بلکه به واژه انسانیت هم شک کرده بود. حس می‌کرد به خودش، به حرفش، به اعتمادش، به همه اینا خیانت شده. باور سوزی این بود که همه آدم‌ها تاریکی توی وجودشون دارن، اما بخش‌های روشن هم دارن و ما میتونیم بخش‌های روشنشون رو تقویت کنیم. و چیزی که سوزی رو خیلی داشت اذیت می‌کرد این بود که رولند خودش از قصد و با آگاهی عوضی بودن رو انتخاب کرده. مخصوصاً
تصمیم گرفته بود که بد باشه. برای این تجاوز برنامه ریخته بود، لوازم آورده بود و سوزی کسی بود که باید بهای این رفتار رولند و تصمیمش رو میداد. این خیلی براش اذیت کننده بود که این مرد برای ماها داشت جلوش تظاهر میکرد که من دنبال درمانم و از رفتار گذشتم پشیمونم، در حالی که نبود و فقط داشت دون میپاشید تا دوباره همون جنایت ها رو تکرار کنه. بعد از اون حادثه سوزی رسما از زندگی کردن دست کشید و دنیاش عوض شد. با نامزدش رفتن یک خونه دیگه‌ای توی یک شهر دیگه‌ای، یعنی حتی نمیتونست توی یک شهر یکسانی باشه. این شهر کیلومترها از محل کار قبلیش دورتر بود. پسرش دیوید بعدها گفت اون زنی که من میشناختم بعد از اون حادثه، بعد از اون روز دیگه وجود نداشت. مادرم کاملا شکسته بود، یه آدم دیگه شده بود. با این حال دیوید و نامزد سوزی سعی کردن کنارش بمونن، کمکش کنن که خودش رو دوباره از نو بسازه. و حتی 10 روز بعد از اون حمله، با وجود تمام آشفتگی‌های روانی که برای سوزی به وجود اومده بود، سوزی و نامزدش با هم ازدواج کردن. سوزی اولش خیلی مخالف این ازدواج بود. به نامزدش میگه که ما دیگه نمیتونیم با هم ازدواج کنیم، من اون آدم سابق نیستم. اما پارتنرش بهش در جواب میگه ببین اتفاقا الان وقت ازدواج کردنه، چون یکی از تعهدهای ازدواج اینه که ما توی روزهای خوب و بد قراره کنار هم بمونیم و الان این بدترین روزهای ماست و ما باید با هم بگذرونیمش. و حالا نوبت میرسه به دادگاه. سوزی باید توی دادگاه ها حضور پیدا کنه. با عینک آفتابی وارد دادگاه ها میشد، چون واقعا نمیتونست این رو تحمل کنه که بقیه تو چشماش نگاه کنن. از اینکه مجبور باشه نقش قربانی رو بازی کنه بیزار بود. از نگاه ترحم‌آمیز آدم‌ها بدش میومد. روز اول دادگاه حالش خیلی بد بود، تپش قلب داشت، انگار هر لحظه ممکن بود دوباره تمام اون اتفاقها و اتاق لعنتی جلوی چشاش زنده شه. برای اینکه حملات عصبی بهش دست نده، قرص آرام بخش خورده بود و وارد سالن دادگاه شد. سوزی حاضر نبود توی جمع عمومی شهادت بده، برای همین به عنوان شاکی خصوصی توی جلسات حاضر شد. ولی رولند یهو درخواست کرد که جلسه دادگاه غیر علنی بشه، چون به گفته خودش نقض حریم خصوصی محسوب میشد. و سوزی با شنیدن این جمله ماتش برده بود. باورش نمیشد مردی که اون همه وحشت بهش داده، زندگیش رو نابود کرده، حالا ادعای حریم خصوصی میکنه. بعدها سوزی راجع به این اتفاق میگه حریم خصوصی برای کسی مهم شده بود که حریم منو در عرض چند ساعت نابود کرد. ولی تلنگر اصلی رو پسرش دیوید بهش زد و بهش میگه که مامان نمیخوای بذاری که اون آشغال حریم خصوصیش رو حفظ کنه. باید داستانت رو به بقیه بگی، باید این موضوع علنی بشه، پابلیک بشه. همه باید بفهمن تو چه ساعتهای جهنمی رو توی اون اتاق گذروندی. رولند یک مجرمه و نباید درخواست حریم خصوصی بکنه. سوزی از پسرش دیوید میپرسه اگر من تمام جزئیات رو بگم همه جا منتشر میشه و ممکنه برای زندگی تو هم یک ساید افکت هایی داشته باشه. میتونی با جزئیات اتفاقهایی که به من گذشته کنار بیای؟ چون پسرش دیگه بچه نبود و obviously در جریان این دیتیلز قرار میگرفت اگر مادرش بیان میکرد. ولی دیوید دست مادرش رو میگیره و بهش میگه آره نگران من نباش. و ما داریم میبینیم که دیوید دیگه از دوران کودکی فاصله گرفته و تبدیل شده به تکیهگاه مادرش و نمیشه منکر این شد که شنیدن این اتفاقها برای یک پسری که داره اینا رو میشنوه برای مادر خودش اتفاق افتاده واقعا سخته. اما دیوید خیلی براش مهم بود که مادرش سکوت نکنه و من برای قدرتی که اون لحظه بین این مادر و پسر بود بسیار احترام قائلم. سوزی اعلام میکنه که میخواد راجع به همه چیز صحبت کنه و توجه رسانه ها بهش جلب میشه. دلش نمیخواست همه به چشم قربانی بهش نگاه کنن، میخواست به چشم یک بازمانده ببیننش. یک اتفاق خیلی مهمی که توی دادگاهش افتاد و دلم میخواد براتون تعریف کنم موقعی بود که رولند توی دادگاه تلاش کرد ارتباط چشمی با سوزی برقرار کنه. میدونید میخواست یه حالتی هی سوزی رو نگاه کنه و معذبش کنه. زل زده بود به سوزی و سوزی اینجا عینکشو در میاره و زل میزنه به رولند. انقدر نگاش میکنه که رولند خودش معذب میشه و نگاشو میندازه اونور. بعدها سوزی میگه من وحشت کرده بودم اون موقع، نمیتونم توصیف کنم اون صحنه چه حالی داشتم، ولی وقتی انقدر نگاش کردم که آخرش اون روشو کرد اونور، انگار یه تیکه از عزت نفسم بهم برگشت. رولند توی دادگاه ادعا میکنه که برنامه‌ریزی قبلی نداشته و همه چیز یهو اتفاق افتاده، ولی سوزی با این حرف مخالف بود، چون اون روز رولند با یه چاقوی دستساز وارد اتاق سوزی شده بود، تناب چسب و ریپ کیت آماده کرده بود. حتی به جز اسنکی که از کشوی سوزی برداشته بود، با خودش یک خوراکی دیگه هم آورده بود تا بخوره. یعنی این آدم اینجوری آماده اومده بود. بعد میگفت یهو اتفاق افتاد. خب حبس ابد که داشت،
ولی دادگاه 13 سال و 9 ماه دیگه هم باز بهش حکم داد. به علاوه اینکه توی کیسش منشن کردن این آدم باید تا آخر عمرش توی یک زندان امنیتی بمونه و اجازه درخواست آزادی مشروط نداره. خب این حکم یعنی که رولند هرگز رنگ آزادی رو نمیبینه. ولی چه فایده؟ زندگی سوزی نابود شده بود. چیزایی که برای بقیه کاملا معمولی بودن واسه اون تبدیل شده بود به کابوس. خیلی از کارهایی که روزانه آدم‌ها معمولی انجام میدادن برای سوزی سخت شده بود. مثلا نمیتونست توی فضای بسته بمونه و سریع دچار پنیک اتک میشد. خرید رفتن تنهایی براش غیر ممکن بود و ذهنش پر شده بود از محرک‌هایی که دوباره ناخواسته اون زخم رو براش باز می‌کردن و یادآور اون روز می‌شدن. مغزش تجربه اون 7 ساعت جهنمی رو با حس‌های مختلف گره زده بود، مثل بوی عرق، صدای قفل شدن در، برق تیغه چاقو و هر کدوم از اینا، یعنی وقتی که بوی عرق میفهمید، وقتی صدای قفل شدن در میشنید یا چاقو میدید یا خیلی چیزهای دیگه، میتونستن باعث یک فلش بک بشن به اون روز. یه بار حتی سر همسرش فریاد زد که چاقو رو بذار زمین و این در حالی بود که همسرش توی آشپزخونه فقط داشت نون میبرید. سوزی اون لحظه ترسیده بود، به خاطر اینکه به خودش این فکر رو میکرد من شاید تو انتخاب همسرم هم اشتباه کرده باشم. شاید همسرم هم بعد از مدتی به من آسیب بزنه. و این شک‌ها روان آدم رو له میکنن. سوزی دیگه مطمئن نبود چی درسته چی غلط. اعتمادش نه تنها به آدم‌ها نابود شده بود، بلکه به خودش و قضاوت‌های خودش هم از بین رفته بود. میفهمه که بدون کمک گرفتن حرفه‌ای نمیتونه به روند عادی زندگی برگرده. برای همین با روان درمانگرهای زیادی جلسه برمی‌داره و باهاشون صحبت میکنه و تلاش میکنه که خودش رو دوباره از نو بسازه. در کنار این جلسات تراپیش شروع میکنه به نوشتن یک کتابی تا تمام اون چیزهایی رو که تجربه کرده بود بالاخره بتونه از ذهنش بیرون بریزه. حتی برای رولند یک نامه‌ای مینویسه، مثل یک تصفیه حساب شخصی. سوزی چیزهای زیادی از زندگی رولند میدونست، رازهایی رو میدونست که اگر بیانشون میکرد به رولند میتونست عمیقاً بهش از نظر روانی آسیب برسونه و دقیقاً هم هدفش همین بود، میخواست از نظر روانی این آدم رو اذیت کنه. توی اون نامه‌ای که نوشته بود به خصوصی ترین چیزهایی که روزی از دهن رولند بیرون اومده بود اشاره میکنه، فقط برای اینکه بتونه این آدم رو ذره‌ای خورد کنه. اما رولند هیچ وقت جوابی به این نامه نداد و خب چه بهتر، چون سوزی این مدلی بود که امیدوارم هیچ وقت جواب نده. در واقع سوزی هدفش از این نامه این نبود که بینشون نامه نگاری بشه و جواب رد و بدل شه. میخواست فقط یه حالی به رولند بده از نظر منتالی. به علاوه اینکه میدونست هر جوابی هم رولند بهش بده دروغ و چرت و پرته، یعنی اینجوری بود که شاید اگر رولند بهش جواب این نامه رو میداد اصلا نمیخوندش. نکته خوب این نامه این بود که با نوشتنش تونست دوباره یک مقدار قدرت و کنترل رو توی زندگیش به دست بگیره. کم کم تونست مقداری راحت تر زندگی کنه. پنیک اتکاش کمتر شده بودن. کم کم تونست تنهایی بره بیرون از خونه، بره خرید یا بدون اینکه بترسه وارد اتاق‌ها و محیط‌های دربسته بشه. که البته این پیشرفت‌ها به خاطر ساعت‌های خیلی طولانی بود که داشت با روانپزشک‌های مختلف می‌گذروند. اونا بهش کمک می‌کردن که قدم به قدم بتونه با ترس‌هاش و آسیب‌هایی که دیده روبرو شه و درمانشون کنه. بعد از مدتی یک سگ از شلتر اداپت کرد. یه سگ کوچولوی ناز به اسم امی و حضور امی خیلی کمکش کرد تا روزهاش نظم بگیره، مسئولیت پذیر بمونه و دوباره احساس امنیت کنه. برای سوزی یه چیزی کاملا روشن و مشخص بود. اونم این که هرگز نمیتونه رولند رو ببخشه. در واقع جلسات تراپی هم که میرفت برای این نبود که تو بزرگواری کن و این آدم را ببخش، نه. کتابش با عنوان 7 ساعت در اپریل منتشر میشه و میتونید بخونید. البته کتابش به زبان آلمانیه و حالا باید ترجمه انگلیسی یا فارسیش رو پیدا کنید. و خودش توی بخشی از این کتاب میگه که برای من درست ترین کار این بود که همه چیز رو علنی کنم و راجع به اتفاقایی که برام افتاده صحبت کنم، حرف بزنم و اون شیمی که برام اتفاق افتاده رو از بین ببرم. من دوست نداشتم مثل یک قربانی یواشکی زندگی کنم و دوست داشتم بتونم زندگیمو دوباره دستم بگیرم. با این حال سوزی همچنان درگیر دادگاه رفتن‌های متفاوت بود و هی چند وقت یه بار باید پاش توی دادگاه باز میشد، چون پرونده‌های مختلفی رو باز کرده بود سوای موضوع رولند. یه پروندهش که پرونده حقوق بازنشستگیش بود. یکی دیگه‌ش هم شکایت از اداره اون زندانی بود که این اتفاق براش افتاده بود. سوزی توی این شکایتاش گفته بود که من دیگه نتونستم بعد از این حادثه به کار
برگردم، دیگه نتونستم کار کنم و از نظر سوزی سیستم اشتباه کرده بود. چون ببینید منطقی هم بخوایم نگاه کنیم، وظیفه سوزی درمان مجرم‌های زندانی بود و وظیفه محافظت از سوزی و بقیه کارکن‌هایی که داشتن توی اون زندان کار می‌کردن به عهده زندانبان‌ها بود، به عهده گارد بود و اونا نتونسته بودن وظیفه‌شون رو خوب انجام بدن. چه زندانی بود که این آدم خیلی راحت تونسته بود چاقوی دستساز درست کنه، چسب قطره‌ای بگیره، تناب پیدا کنه، کیت تجاوز بسازه. حرف سوزی این بود که چطور این آدم تونسته بود این چاقو رو توی سلولش قایم کنه. چرا هیچ امنیت واقعی توی اون زندان وجود نداشت؟ حتی از عملکرد پلیس هم دلچرکین بود، به خاطر اینکه میدونست پلیس زودتر از اینا میتونست وارد عملیات شه. میتونستن این 7 ساعت رو براش کوتاه‌تر کنن، تعداد تجاوزها میتونست کمتر شه و اگر پلیس بهتر عمل میکرد اون روز خیلی چیزها میتونستن متفاوت‌تر پیش برن. سوزی میگه که من هیچ وقت نمیتونم فراموش کنم توی اون 7 ساعت به من چی گذشت و نیروی پلیس هیچ کاری نکرد. هیچ کس برای نجات من نیومد وارد اتاق شه. صدها نفر، 200 خورده نفر بیرون وایساده بودن. پلیس، نیروی ویژه، همه و منتظر این بودن که خب ببینیم چی میشه. انگار مثلا نشستن دارن فیلم سینمایی میبینم و انتهای این فیلم چیه. چند سال بزنیم جلو. چند سال از این حادثه گذشته. سوزی دوباره خندیدن رو یاد گرفته. توی یک مصاحبه شرکت میکنه. تو اون مصاحبه میگه که من دوباره تونستم زندگیم رو از نو بسازم. حتی میگه که وقتی به اون اتفاق فکر میکنم مثل سابق برام دردناک و وحشتناک نیست. شبیه یک درد قدیمی شده که دیگه بهش عادت کردم. ولی واقعیت دلم برای اون زنی که قبلا بودم تنگ شده. دلم برای اون زندگی که قبلا داشتم، موفقیت کاریم، روزهای معمولی، دلم برای همه اینا تنگ شده. چند روز بعد از اون مصاحبه قرار بود یک عکاسی با سوزی عکس بگیره و با هم یک دیت مشخصی رو تعیین کرده بودن. خب این عکاس سر قرار قبلیشون میره دم خونه سوزی برای عکاسی. وقتی در خونه سوزی رو میزنه، سوزی پشت در نبود و یکی دیگه در رو باز میکنه. عکاس خودش رو معرفی میکنه، میگه که من با سوزی قرار داشتم، قرار بود امروز عکس بگیریم و میتونم بیام داخل. و اون کسی که پشت در بود به اون عکاس میگه نمیتونید عکس بگیرید به خاطر اینکه سوزی دیگه زنده نیست. دقیقاً 2 روز قبل از این قرار عکاسی، یعنی توی 13 فوریه سال 2018، سوزی توی سن 58 سالگی جون خودش رو میگیره و واقعیت اینه که سوزی هیچ وقت نتونسته بود از این حادثه عبور کنه. روش خودکشیش توی منابع منتشر نشده و این توی آلمان خیلی رایجه، چون رسانه ها معمولا برای جلوگیری از تقلید و حفظ حریم شخصی خانواده شیوه خودکشی رو گزارش نمیدن. ما حتی نمیدونیم که قبل از اینکه جون خودش رو بگیره نامه‌ای، نوتی، چیزی گذاشته بود یا نه، ولی میدونیم که اگر این اتفاق برای سوزی نمیافتاد، مثل خیلی های دیگه زندگیش رو موفقیت آمیز جلو می برد و هرگز فکر خودکشی به سرش نمیزد. مثل روند همیشگی توی این چنل، بیایید چند لحظه راجع به سوزی که قربانی امروزمون هست صحبت کنیم. سوزی بعد از تمام اون سالها جنگیدن در نهایت از پا افتاد، ولی هیچ کس نمیتونه شجاعتش رو انکار کنه. سوزی با وجود تمام دردهاش سالها زنده موند، حرف زد، جنگید، نوشت، به دیگران یاد داد، به دیگران شهامت داد و جلوی خیلی ها وایساد. برای همیشه یادش زنده میمونه، نه به عنوان یک قربانی، بلکه به عنوان زنی که با قلبی مهربون حتی توی یک تاریکی مطلق هنوز باور داشت آدم‌ها ارزش احترام گذاشتن دارن. باور داشت حتی اونایی که سزاوار احترام نیستن هم انسانن و باید بهشون اهمیت داده شه، باید درمان شن. یاد سوزی زنده و گرامی. حالا که پرونده تموم شد، خیلی دوست دارم نظراتتون رو بخونم و حتما برام راجع به این کیس کامنت بذارید. و اگر هنوز دکمه سابسکرایب رو نزدید، از زیر همین ویدیو میتونید چنل رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای منو از دست ندید. و بچه‌ها، همونطوری که دیدید، عکس‌های خیلی کمی از مجرم این پرونده داشتیم، چون پرونده توی آلمان بود دیگه و نباید تعجب کنید. یه تحقیق از Institute Women's Policy Research در آمریکا نشون میده که 83% از زنانی که خشونت رو تجربه کردن، یعنی روشون خشونت اعمال شده،
کار و حرفشون بعد از اون اتفاق به مشکل خورده. 53% گفتن که به خاطر اون خشونت شغل و حرفشون رو از دست دادن و توی تحقیق دیگه‌ای ثابت شده که خشونت در زندگی زنان به طور قابل توجهی با بیکار بودن زنان، بیکاری زنان در ارتباطه. حالا اینم در نظر بگیرید که تمام این تحقیقات فقط توی آمریکاست و ما میدونیم توی خیلی از کشورها میزان خشونت علیه زنان ممکنه حتی بیشتر هم باشه، اما هیچ آمار دقیقی از داخلش بیرون نمیاد. همچنین 18% از زنان شاغل در سطح جهانی توی محیط کار خشونت فیزیکی یا روانی رو تجربه کردن یا دارن تجربه میکنن. از جمله خود من بارها توی محیط‌های کاری قرار گرفتم که خشونت روانی دیدم و این خشونت روانی که دارم میگم اونجوری نیست که حالا همیشه طرف بیاد و سر آدم داد بزنه یا مثلا یه کاری بکنه که خیلی واضح باشه. نه، اکثر مواقع این خشونت‌های روانی خیلی با سیاست میره جلو و اینم بدونید که من دارم از شرکت‌های نامی و بزرگ صحبت میکنم. حتی راستی بچه‌ها امروز 31 و بلک فرایدیه. درسته که پرونده امروز ربطی به بلک فرایدی نداشت، ولی دلم میخواست توی روز بلک فرایدی براتون یک پرونده آپلود کنم، چون با خودم گفتم اگر شما هم مثل من دوست نداشته باشید توی این روز بریم بیرون و خرید کنین و مثلا نشستید تو خونه به خاطر اینکه خیلی همه جا شلوغه و دوست ندارید توی همچین محیط ها و چنین ازدحام و شلوغی برید، خب حداقل یک پرونده داشته باشید واسه تماشا. البته نمیدونم توی ایرانم بلک فرایدی هست یا نه، ولی من توی این چند سال اخیری که مثلا با دوستایم که تو ایران بودن صحبت میکنم چند بار ازشون شنیدم که میگن روزای بلک فرایدی هر سال. امروز بلک فرایدی، مثلا میخوایم بریم فلانجا آفر گذاشته بریم خرید کنیم. بر همین فکر میکنم ایران هم بلک فرایدی میارن خود مردم. درسته رسما توی مثلا تقویم ثبت نشده، ولی خود مردم این فرهنگ رو آوردن، چون معمولا ایرانی‌ها از هیچ مناسبتی عقب نمیمونن و من اینو خیلی دوست دارم که ما از هر بهانه‌ای استفاده میکنیم برای شادی یا خرید کردن. حالا نمیدونم توی ایران بلک فرایدی واقعا مردم انجام میدن، آفری چیزی میذارن یا نه، برام بنویسید. و اون طرف با خودم گفتم من که به شما جنسی نمیدم که مثلا بتونم روش آفر بذارم به مناسبت بلک فرایدی. بعد حتی کانال یوتیوب منم اونجوری نیست که یک ممبرشیپ خاصی داشته باشه، چون خب خیلی از کانال‌ها این کارا رو میکنن، ممبرشیپ میذارن یا بعضی از ویدیوها رو با یک مبلغ خیلی کمی میذارن فقط برای اونایی که ممبرن. یعنی یه سری ویدیوهای خاص برای اونایی که ممبرن فقط پلی میشه و من این کارو با کانالم نکردم و کاملا محتوای من مجانیه و اونجوری نیستش که مثلا من بتونم ممبرشیپ براتون دیسکانت بذارم یا حالا همچین کارایی. و با خودم گفتم پس چیکار میتونم بکنم، چجوری میتونم بلک فرایدی حالی بدم به هممون. گفتم اوکی با آپلود پرونده جدید. دلتون تنگ شده بود واسه اینا، میدونم، چون یادم رفته بود تو چند تا ویدیو ازش استفاده کنم. بچه‌ها دلیل اصلی که من دوست ندارم صحبت بلک فرایدی شد، بیاد ذره غیبت بلک فرایدی بکنیم. من اصلا دوست ندارم توی روز بلک فرایدی خرید کنم، برم بیرون خرید کنم یا حتی آنلاین خرید کنم. نه تنها یک چیز بلکه چند تا دلیل داره، چند تا چیزا. یکی اینه که مغازه‌ها خیلی شلوغ میشن و من از این شلوغی، از این ازدحام نمیدونم چه جوری بگم، بدم میاد، کلافه میشم، عصبی میشم. میدونید مثلا شلوغی که اگر من توی یک نایت کلاب برم میبینم خیلی فرق میکنه با شلوغی که مردم دارن از سر و کله هم بالا میرن تا یک جنسی رو به خاطر 90% آفش بخرن. این هرج و مرج خیلی منو به هم میریزه. یعنی این مدلی هم که اوکی من این جنسو حاضرم نخرم، حالا یه تخفیفی هم خورده، ولی این هم توی صف وای نسم، چون به نظرم ما درسته از نظر مالی یک پولی میدیم برای مثلا خرید یک جنسی، ولی تو روز عادی چون دیسکانت نداشته میتونستیم مثلا 1 ساعته وقت بذاریم بریم اون جنس رو بخریم، ولی الان ما فقط 2-3 ساعت باید تو صف وایسیم و اون چیزی که داریم بیشتر هزینه میدیم زمانمونه. ولی اینو آدما حساب نمیکنن. آدما اینجوریان که خب اوکی درسته خیلی وایسادم تو صف ولی تخفیف خورده و این جنس رو مثلا با تخفیف برداشتم. و نظر من متفاوته. من میگم آدم پول رو میتونه به دست بیاره، ولی وقت، عمر و زمان رو ما نمیتونیم دوباره بخریم. از نظر من زمان یک پله با ارزش تر از پوله. دلیل دوم که من اصلا از بلک فرایدی خوشم نمیاد و توی این روز اصلا خرید نمیکنم، حالا چه توی استور چه آنلاین، اینه که بچه‌ها، شرکت‌ها و برندها و کمپانی‌ها خیلی زرنگ‌تر از اون چیزی ان که ما فکرشو میکنیم. بیشتر مواقع توی بلک فرایدی محصولاتی رو آف میذارن که ماه‌هاست توی انبارشون مونده و این مدلی بودن که دیگه بندازیم اینا رو دور دیگه. بعد یه نگاه به تقویم میکنم میگه اوه بلک فرایدی نزدیکه، ما همینو میتونیم با یک قیمتی به مردم بفروشیم، چرا بندازیم دور؟ میگم به جای اینکه این محصولمون بمونه خاک بخوره یا انداخته شه
دور با یک سود کمتر به فروش میره. یعنی من تا حالا توی بلک فرایدی ندیدم یک برندی نیو کالکشنش رو بیاد و آف براش بذاره. یه سری برندهای لاکچری که اصلا بلک فرایدی ندارن، شما اگر مثلا دارم میگم مثال شما توی استور ورساچه بری بلک فرایدی براش نمیبینی، حالا حداقل من ندیدم تا حالا. میدونید بیشتر وقتا ما فکر میکنیم یک محصول رو چون داریم ارزونتر میخریم سود کردیم، ولی در واقع نمیگم همیشه ها، گاهی اوقات توی شرایط بلک فرایدی مخصوصا منظورمه، اون یک محصول قدیمیه، شاید خراب شده، شاید پوسیده، شاید کیفیت روز اولش رو نداره چون به مدت چند ماه یا چند سال توی انبار مونده و ما داریم رسما برای یه تیکه آشغال تازه پول هم میدیم، منتم رو سرمون هست که تخفیفم دادیم بهتون. به علاوه یه چیز خیلی خیلی دارک دیگه که برندها خیلی هاشون انجام میدن، اونم اینه که خیلی از برندها قبل از بلک فرایدی قیمتاشون رو میبرن بالا، بعد که بلک فرایدی میشه قیمت رو میارن پایین و میگن تخفیف گذاشتیم، در صورتی که تخفیف نشده، تخفیف نخورده. تخفیف نشده یعنی چی؟ خسته شدم دیگه، دارم سوتی میدم به خودم ایراد میگیرم. آره تخفیف نخورده و ما فکر میکنیم که لطف کرده این برند و داره به ما تخفیف میده. خلاصه من اگر تو بلک فرایدی خرید کنم احساس میکنم گول خوردم و گوشم دراز شده، برای همین این کارو نمیکنم. لباس امروزم هم هیچ تم خاصی نداره و همینطوری پوشیدمش. در واقع اصلی ترین دلیلش این بود که مامان برام سوغاتی آورده و دوست داشتم که بپوشم، هم مامان ببینه لباسی که برام آورده رو پوشیدم و دوست دارم و همین که با پوشیدن لباسایی که مامان برام آورده یه ذره اون حس دلتنگیم کمتر میشه. یه ذره انقدر نوک سوزن. من دیگه برم، وقت غذای چالیه. یادتون باشه حتما راجع به پرونده برام نظرتون رو بنویسید. حتما اینو برام بنویسید که توی ایران بلک فرایدی داریم یا نه. خیلی دوستتون دارم. مرسی از تمام حمایتتون. مرسی که تا اینجا من همراه بودی. به زودی با یه پرونده جدید میام سراغتون.